سلام بر موتوداری عزیز، خوش اومدید به ویدیوی خفن هلبلیدی. هلبلید 2 بالاخره اومدیم یه واکتورو بریم. از واکتورو فقط نه واکتورو کامل، واکتورو بخشی از بازی میریم براتون که اصلا 2-3 پارت بشه کلش و این فعلا نقد و بررسی و بخش اول واکتوری بازیه. خب بچه‌ها، من یه بخشی از بازی رو تجربه کردم، تا 2 قسمتشه تقریبا. بازی خوبیه. بریم که من مرحله به مرحله براتون چیز کنم. من از اینجا شروع کنیم که اصلا دیگه جزئیات بازی شروع شد و بگیم بازی چقدر خوشگله و فایتا چطوره و بچه‌ها بالاترین کیفیت گرافیک نسل نهمی که داره فعلا سری اس هم بچه، اگه یه ایرادایی هم میبینید به خاطر سری اسه، یعنی قدرت اونقدر نیست که داخل سری ایکس میتونه باشه. سعی کنم زمان رو بسن. بچه ها بازی رو ببینید چقدر خوشگله. بازی رو ببین، اصلا سبک دویدن وقتی شما بازی رو خودتون تجربه کنید. من نمیخوام داستان بازی اسپویل بشه از اول، به خاطر این نیومدم بچه ها. خب نگاه چهره پردازی کنید، نگاه راه رفتن، نگاه زمین، نگاه سایه ها، چقدر خوشگله بچه ها. یه داخل هلبلید یکی از ایرادایی که میشد به بازی گرفت بخش شخصی سازی بود که این بازی اصلا دیگه نمیشه این ایرادو بهش گرفت. 2x با اینکه نداره بچه ها، نگاه کیفیت آب کنید، با اینکه نداره این بخشو، ولی بچه بازی سینمایی دیگه، کاملا سینمایی شده بازی. بچه بازی سینمایی شده، گرافیک بازی محشر. بچه ها صدا پردازی دیگه دارید میبینید. حتما این بازی اگر هدست دارید با هدست بازی کنید، لذت دنیا رو میبرید. این بازی یکی از پرگرافیک ترین بازی های ها به حاله. نگاه کن بچه ها، صورت سنوا خسته است، الان درد داره. چقدر خوبه نگاه کنید کیفیت. حتی فوتو مود که خیلی داخلش افت کیفیت پیدا میشه، اگه داخل اینجا بریم نگاه کنید بچه ها، چقدر خوب در آوردن آبو. داخل فوتو مود معمولا خیلی چی در نگاه، زیر آب خوب معلوم نیست، ولی خیلی قشنگه بچه بازی اکسید فوتو مود. خب اولین فایتو کی میاره بچه؟ بازی به شدت باحاله. بچه من یکی این بازی رو تجربه کردم و نمره 8 از 10 بهش دادم. حالا شما میتونید دارید بازی رو همونطور که میبینید، بازی باحاله، خیلی بازی باحالیه. اصلا صدا پردازی ها، نور پردازی، اصلا داستان بازی سینماتیک رو به خوبی روایت کرده این بازی. خب چقدر زیباست. بچه ضربه هایی که میبینه واقعا زیباه. به خوبی از قابلیت های یه چیزی که گفتن، قول دادن تمام مبارزات بازی متنوع تر باشه، یعنی که این بازی، این فایت با فایت بعدی فرق کنه. بچه الان شمشیر گرفتیم، بریم برای فایت اول. فایت بریم اینجا الان. بچه نگاه کنید، همون چیزای قبله. با یکی میدوه، با یکی جا خالی میده. فقط بچه ها یه چیزش رفته، یادمه با بی یه ضربه های سپر شکن میزد که دیگه نمیزنه دیگه. مثلا همین الان باید ضربه های سنگین سپر رو بشکنیم. قد زیبا این احساسات سنوا
خیلی خوبه بچه ها. فایت های بازی، نور پردازی، کیفیت بازی عالیه. با اختلاف این و نسخه اول این بازی بهترین صدا پردازی کل بازی رو دارن، با اختلاف کل بازی ها. یعنی اون ردفالی هم که همه گفتن خیلی صدا پردازی خفنی داره، الان جلو اینا هیچ، واقعا هیچ. البرید یکی از واقعا بهترین نسخه های صدا پردازی رو داره. چهره سازی همون موقع هم عالی بود. بله دیدیم که متفاوت بود. حتی میگن برای هر کسی هم متفاوته. یعنی مثلا شما یه بار دیگه برید از اول، ممکنه بار اولی که کشید اونو با بار دوم فرق کنه. بازی خیلی خوشگله بچه. ببین دیگه نمیدونم. فعلا من به گرافیک این بازی واقعا 10 از 10 میدم. به صدا پردازی این بازی 10 از 10 میدم. دیگه باید بچه دکمه های A رو فشار بدید تا بتونه کاری بکنه. خیلی نه بچه اینم فرق کرد کاملا. تا الان که بچه خیلی فایت دیدیم، نسبت فایتی بیشتر شده، معمایی واقعا کمتر شده. یا بریم ببینیم چی میشه دیگه. بله بچه اگر منتظر پارت دوم ما هستید، این بازی هستید، حتما کامنت کنید برام. کامنت بذارید بچه، کامنت انگلیسی بذارید، کامنت بذارید حتما بچه. لایک کنید این ویدیو رو، ساب کنید که بریم برای 100 تایی شدن. حتما یادتون نره دیگه بچه نکنید. الان من زبدر رو که نگه میدارم خودش میده کنار. زبدر یا همون ای کسایی که ای ایکس باکس، زبدر پلیستیشن، چیزی خودمون یعنی داریم حرکت میکنیم. پایین، چپ، راست، بالا. شما اینجاش بچه دیوونه میکنه، اینقدر خوبه. داستان پردازی بازی بچه اینجاش. الان آب داره میاد داخل باید من حرف نزنم گوش بدید. To join me. Kill your lover, think. So many more will die. Do you know what's right? You hold your breath until you come. Then you gasp and the water rushes in. بچه دسته داره زیر آنالوگی ها چی خودش رو کشت. پردازی رو ببینید چقدر خوبه. یادش داره اینجا رو میره.
فایتینگ بازی خیلی دوست دارم. آره و یه چیز خیلی خفن بچه سیو به بازی اضافه شده. یعنی من این چیز خیلی دوست داشتم، به بازی سیو اضافه شده بود. یعنی دفعه قبل یه جایی کانتینیو میزدی مجبور بودی بری تو بازی، الان سیو داره. یعنی من اومدم از اول، یعنی من تا یه بخشی براتون تجربه کردم. اکمون بذارید میخوام براتون ضربه آبا دارم اشتباه جای سپر و دویدن قبلی عوض شده و الان یه دست کفتر بندش کن. آها به خاطر این داشتم سرعت رو میگیرم. دوباره بابا دوباره نه، میخوام به بچه اون نشون بدم. آها بچه خونایی که میریزه بیرون رو میبینی. فایت بازی خیلی قشنگ تر شده بچه ها. این حرکت همین لگده رو دارم میگم. برای شکوندن گارد بود. دشمنه بازی هر بار متنوع تر هم میشن بچه ها. باز فرق کرد. تا حالا بچه ها تکراری ندیدیم. خیلی قشنگ بچه. فایت های بازی آخر نمره میدم بچه. کاشی معما هم ببینید بسه. معما بود اول بازی، معما بود من اسکیپ کردم اونو. از خودی داشتی میکنیم توخمات. ذهن سنوها رو عالی به تصویر کشیدن. معما بچه تو این همه شاید مثلا 10 دقیقه است با شما اومدیم جلوی 20 دقیقه خودش نیم ساعتی که بازی گذاشتیم. یه معما داشته با فایت هایی که تا الان دیدیم. من اولین فایت گرفتم برای شما. اینجا میکنم باس فایتش رو بریم ببینیم چقدر خوب طراحی کرده بچه. این سگه بچه. داره به اون راه میده دیگه بکام داره باش میکوبه از زمین. یعنی میتونه بکشه بعد یه اوفن میتونه شروع کنه. بچه یکی از واقعا بهترین بازیایی که تو عمرم تجربه کردم هلبلید 2. خیلی بازی خفنیه. حرکات صورت واقعا، حرکات بدن صورت واقعا واقعی هست. بعضی موقع باورم میشه اینجا میتونه بکشه بعد نمیکشه. خیلی داستان پردازی و شخصیت پردازی و شاید شخصیت پردازی خیلی به چهره سازی فرق داره. کمی شخصیت پردازی مثلا باید به طرز رفتار اون شخصیت چی کنید. خیلی فرد مغرور و زیبا نشون بده. من این صحنه رو تو باس فایتی که بود داخل اون معرفیش بازی گفتم بچه. خیلی مهمه قشنگ مثلا یه شخصیت مغرور رو کشیدن که میخواد داخل فایت اونو بکشه نمیکشه، مثلا خودش قرش. خیلی آکا یه دونه خیلی قشنگ میپره. گت آپ خیلی قشنگه بچه. شخصیت مغرور رو چقدر زیبا کشیدن.
خیلی قشنگ داشت. قطعا این هم نسخه دوش خیلی بهتر، نسخه یکش بهتر. خیلی شدیده بودم نسخه اولش بهتر بود. من خودم فکر کردم نسخه اول بهتر باشه، ولی تا وقتی بازی دیدم فایت های بازی که اصلا خیلی سرند. فایت های بازی خیلی سرنده. بچه دیگه سنو جون نداره. بچه این تکبرشه که آقا میکشه. نمیکشه دارم ببینید شروع بازیه. بهتر گرفتی بشین بار. ما باید بزنیمش. یه دونه آقا گذاشت زمانه. شمشیرمون هم گرفت. اینجا آخر بود. بچه باز غرور تکبر. کیفیت وای. آها من زدم بهش یه بودی شد. شو سنوار من میخوام خیلی حرف نزنم بچه واسه بودی. خب بچه این هم از باس فایت. من برم یه تصویرهای زیبایی از بازی بهتون نشون بدم و همینجا. بله لوده بچه اینو ببینید، کیفیت رو ببینید. بذار اینو بهتون نشون بدم اینجا رو. برو We should have thrown you overboard. I wish you had drowned like the others. چقدر زیباست. سنوابی اینجا. You seriously think you will survive here? You don't know this place. اوه به من یه فوتومود میره. شو این علفا رو خوب نشون نمیده فوتومود، ولی خیلی تو بازی واقعی نشون میدن. خب بچه‌ها ممنون که تا اینجای ویدیو با ما همراه بودی. اگر نظری راجع به این ویدیو داری تو هم بگو نمره چند بچه. من از این من به این بازی 9.5 از 10 میدم، به خاطر اینکه معماهای بازی 9 از 10 واقعا، به خاطر معماهای بازی 9 از 10 میدم. 9.5 همون 9.5 واقعا، نه 9.5 از 10 میدم، به خاطر کیفیت عالیش، فایت‌های خیلی خفنه. شما هم نظرتون رو بگید چند میدید به این بازی. حتما کامنت بذارید، برام لایک کنید، ساب یادتون نره، حتما تو چنل تلگراممون که این بالا براتون میاد
عضو بشید. دمتون گرم. خدا نگهدار.